ملت فوش ننه آبجی و عمه بشنو پولو برده واسه هفتم و خط و چلم بابای خانوم بیار که بابای منو نیار. تو اسم بابای منو نیار. تو عرق خور بودی، هر شب سیامس میومدی خونه. من صبح از خواب بیدار میشدم، از خودم چندشم میشد. انقدر مست نشستی رو موتور از پیک اخراجت کردم، بعد با هر جا رفتی یه گندی زدی اخراجت کرد. بابای من برات کار پیدا کرد تو شهر، داری همینم از بابای من داری. همین خواهرت به من گفت ازش جدا شو، گفت برو این لیاقت تو رو نداره. بابات ولت کرد قاسم، بابات ولت کرد. من باد وایسادم، من یه تنه باد وایسادم چون ازت متنفرم قاسم. خیلی خوب بابا، خیلی خوب. اسم باباتو بدونم بچه من انداز. خفه شو بیشون، خفه شو، خفه شو. بچه تو فردا نمیکنی. چیه؟ چه چاقوری شد؟ خیلی خوب چاقوری بنداز. خیلی خوب بگو گاه خوردم. خیلی خوبه. قاسم بگو گاه خیلی خوب بگو اینا بشن. آی بچه ها اونو زمین. خیلی خوب گفتم که غلط کردم بگه 8 ساله تو بچه نمیاری. 8 ساله من فکر میکنم تو بچه نمیاری که منو ول کنی بری. من همش میترسم تو منو ول کنی بری. جان مادرش جاور بذار زمین. غلط کردم گفت مادر.